دوست مشترک ما، نوشته چارلز دیکنز، ترجمه عبدالحسین شریفیان، گوینده منیژه نظمی. قسمت 117. دختر گفت: من باید محض خاطر خودم با شما صحبت کنم، چون که در اطراف خودم هیچ کس را نمی بینم که بتوانم چنین خواهشی از او بکنم. شما با این رفتار و کردارتان نسبت به من هیچ بزرگواری نشان نداده اید. مگر علاقه‌مندی به شما پستی است یا مسحور شما شدن؟ میس ویلفر، شما متوجه نیستید که من چقدر به شما احترام می‌گذارم. آقای راکسمیت، وقتی معتقدید که من خانه و کاشانه قدیمیم را در برابر رفاه از یاد می‌برم و به آن نمی‌اندیشم، واقعا باید به من بسیار عجب بنهید. بلا گفت: چه مزخرفاتی؟ اگر جان هارمون مرحوم بود، حتما آن را نشانه زشت و آشکار دست رد به سینه زدن تلقی می کرد. منشی ادامه داد: ناگزیرم به سخنم ادامه دهم، هرچند که ممکن است سخنی توضیحی و در دفاع از خود باشد. میس ویلفر، امیدوارم که اظهار عشق شرافتمندانه حتی از سوی آدمی چون من سخنی غیر قابل بخشش نباشد. بلا تأکید کنان تکرار کرد: اظهار عشق شرافتمندانه. مگر غیر از این است؟ بلا که در نوع خشم دوستانه پناه گرفته بود گفت: آقا، باید خواهش کنم که نباید مرا سوال پیچ کنید. از شما معذرت می خواهم که من از سوال پیچ شدن خوشم نمی آید. میس ویلفر، خیلی کم لطفی می کنید. من چیزی نمی پرسم مگر آن که شما برام پافشاری کنید. با وجود این، حتی آن سوال را هم نمی پرسم. ولی این چیزی را که گفتم جدی تلقی کنید. من نمی توانم اعتراف به علاقه ژرف خودم به شما را پس بگیرم و پس نخواهم گرفت. بلا گفت: من آن را نمی پذیرم آقا. من بایستی کور و کر باشم که انتظار چنین پاسخی را از شما نداشته باشم. مرا خواهید بخشید. البته این کار مکافات خودش را برای من دارد. بلا پرسید: کدام مکافات؟ تحمل حضور من یکی از آنها نیست؟ البته من رو میبخشید، منظورم این نیست که شما را دوباره سوال پیچ کنم. بلا در حالی که خود اندکی احساس شرم میکرد گفت: شما از شتاب زدگی من استفاده کردید و سبب شدید که من یک حالتی بشوم که خودم هم نمیدانم چه حالتی است. من با گفتن این سخن منظور خاصی نداشتم. اگر سخن بدی بوده است، معذرت می خواهم. اما شما با منظور خاصی حرف می زنید که به نظر من کار خوبی نیست. در مورد چیزهای دیگر خواهش می کنم توجه داشته باشید آقای راکسمیت که این موضوع بین ما از حالا تا ابد تمام شده است. وی تکرار کرد: از حالا تا ابد. بلا با روحیه‌ای که قوی تر شده بود ادامه داد: بله، ازتان خواهش میکنم آقا، دنبال من نباشید. تمنا میکنم با استفاده از موقعیتی که در خانه دارید زندگی را بر من تلخ نکنید. خواهش میکنم که شما از عادت ساده نشان دادن توجه نابهنگامتان نسبت به خانم بافین و من دست بردارید. من این کار را کردم. بلا پاسخ داد: گمان میکنم شما این کار را کرده اید. در هر صورت خطا از شما نیست که این کار را نکردید آقای راکسمیت. امیدوارم برداشتتان درست نباشد. خیلی متاسف خواهم شد اگر آن را توجیه کرده باشم. به گمانم من آن کار را نکردم. در آینده دیگر چنین تصوری وجود نخواهد داشت. همش تمام شد. بلا گفت: از شنیدن این سخن دلم آرام گرفت. من در زندگی هدفهای دیگری دارم و شما چرا باید زندگیتان را در راه من بیهوده به هدر دهید؟ منشی گفت: زندگی من، زندگی من.
این لحن عجیب وی سبب شد که بلا متوجه لبخند عجیبی شود که هنگام صحبت بر لب داشت. چون دوباره به وی نگریست، آن لبخند محو شده بود. وقتی چشمهایشان به هم نگاه کردند، مرد گفت: معذرت می‌خواهم میس ویلفر، شما تا حدودی درشتی کردید که من حتم دارم برای این گونه سخن گفتن دلیلی داشته اید که من از آن دلیل بی‌خبرم. ستمگری و پستی در چه کاری؟ بلا که از روی تکبر سر به زیر افکنده بود گفت: ترجیح می‌دهم کسی چیزی از من نپرسد. من دلم می‌خواست سوال نکنم، اما سوال بر من تحمیل شده است. از سر لطف توضیح دهید، یا اگر از سر لطف نباشد عادلانه توضیح دهید. بلا که چشمش را به چشم وی دوخته بود، پس از اندکی ستیز با خودداری از سخن گفتن گفت: اوه آقا، آیا استفاده از قدرتی که دوستی شما با آقا و خانم بافین به شما داده و توانایی که در محل خودتان دارید علیه من از لطف و بزرگواری است؟ علیه شما؟ آیا این را لطف و بزرگواری میگویند که نقشه‌ای بریزید که آنها با استفاده از نفوذشان بر من موضوع خواستگاری را پیش بکشند که من به شما نشان دادم که از آن خوشم نمیآید و به شما بگویم که آن را کاملا رد خواهم کرد؟ جان هارمون مرحوم میتوانست همه را به خوبی تحمل کند، اما اگر از چنین سوء ظنی آگاه می شد دلش می شکست. آیا این درست و محترمانه است که شما مخصوصاً به اینجا بیایید و مرا در این وضع نامساعدی که هستم تحت تأثیر قرار دهید؟ منشی گفت: این وضع نامساعد ناهنجار و ستمگرانه. بلا از روی تایید گفت: بله. منشی چند لحظه خاموش ماند و بعد فقط گفت: شما کاملا اشتباه میکنید میس ویلفر، اشتباهی بس عجیب و شگفت‌انگیز، ولی نمیتوانم بگویم تقصیر خودتان است. اگر من به لطف بیشتر شما احتیاج داشته باشم، شما خودتان از آن بیخبرید. بلا که خشم پیشینش اندک اندک شعله ور میشد جواب داد: دست کم آقا، شما از تاریخچه علت آمدن من به اینجا با خبرید. من از آقای بافین شنیدم که شما از تمام مطالب و نوشته های وصیت نامه آگاه هستید و تمامی رشته های کار وی در دست شماست. و آیا این کافی نیست که من در آن وصیت نامه حکم اسب یا سگ یا پرنده را پیدا کردم؟ بلکه شما هم در فکرتان مرا به هیچ بشمارید و درست پس از اینکه دیگر مایه استهزاء اهالی شهر نیستم، شما در صدد برایید که روی من قمار کنید. آیا قرار شده است که من همیشه از آن بیگانه ها باشم؟ منشی جواب داد: باور کنید شما به نحو عجیبی اشتباه می کنید. بلا پاسخ داد: خوشحال می شوم آن را بدانم. تردید دارم از این که می خواهید بدانید. شب بخیر. البته مادامی که در این خانه ام، سعی می کنم که این ملاقات از نظر آقا و خانم بافین پنهان بماند. به من اعتماد کنید، تمام گلایه های شما در اینجا مدفون باقی خواهد ماند. پس خوشحالم که آنها را به زبان آوردم آقای راکسمیت. کار سخت و دردآوری بود، ولی بالاخره انجام شد. اگر ناراحتتان کرده ام، امیدوارم مرا ببخشید. من آدم بی تجربه‌ای هستم و از دوراندیشی آری و کمی هم لوس و خودخواه به بار آمدم. اما باور کنید که من آنجور که ظاهراً به نظر می رسد یا آنجور که شما فکر می کنید آدم بدی نیستم. پس از آنکه بلا این سخنان را بر زبان راند، به این شیوه تسلی خاطر یافت. او نیز از اتاق بیرون رفت. بلا که تنها مانده بود به پشتی صندلی راحتی تکیه زد و گفت: من هیچ نمی‌دانستم که این زن مهربان اژدهاست. بعد برخاست و به آینه نگاه کرد و با تصویرش در آینه سخن گفت: ای احمق کوچولو، تو از این سیمای زیبایت خوب استفاده کرده‌ای و
بعد نابرد بارانه به سوی دیگر اتاق رفت و دوباره برگشت و افزود: دلم میخواست پاپا هم اینجا بود و صحبتهای این ازدواج آزمندانه را به گوش خود میشنید. اما چه خوب که نیستند. طفلکی، چون میدانم اگر اینجا بود گوشش را میکشیدم. بعد کارش را رها کرد و کتابش را هم روی آن انداخت و نشست و آوازی زمزمه کرد، در دستگاهی مخالف با دستگاه اصلی نوا. و اما جان را کسمیت چه کار میکرد؟ وی به اتاق خودش رفت و جان هارمون را چندین و چند متر بیشتر مدفون کرد. کلاهش را برداشت، از خانه بیرون آمد و در حالی که به سوی هالووی یا هر جای دیگر می رفت، برایش مهم نبود کجا می رود، خروارها خاک بر گور جان هارمون ریخت. شفق دمیده بود که به خانه رسید و در تمامی شب آنقدر کار کرده بود، بر گور جان هارمون آنقدر خاک ریخته بود که در این لحظه جان هارمون واقعا در زیر کوهی از خاک به بلندی کوه آلپ مدفون شده بود و راکسمیت گورکن هنوز هم خروارها خاک بر او می ریخت و در حالی که کار می کرد این نوه را هم سر می داد: او را مدفون کن، او را بکوب، بگذار مدفون بماند. فصل 31. کار قبرکنی و تدفین جان هارمون که در تمامی شب ادامه داشت نمیگذاشت راحت بخوابد، ولی راک اسمیت با همان اندک خواب صبحگاهی سرزنده و نیرومند از جا برخاست. اکنون همه چیز تمام شده بود. هیچ روحی حق ندارد آسایش آقا و خانم بافین را برهم زند. این روح نامرئی و بی سر و صدا چند سواهی دیگر باید به این زندگی که از آن رخت بربسته است نگاه کند و بعد از این محلی که در آنجا هیچ جایی ندارد برود و دیگر بر نگردد. یک بار دیگر آن را مرور کرد. این مرد بیان که به قدرت فزاینده رویدادها و مقتضیات جداگانه اوضاع بیندیشد، به وضع خاصی که خود را در آن یافته بود پناه آورده بود. درست مثل بسیاری دیگر که در شرایط دیگری گرفتار می آیند. هنگامی که بر اثر عدم اعتماد ناشی از دوران دردآور کودکیش و اعمال پلید پدرش که با توجه به شناختی که از آنها داشت هنوز آن را بد می دانست و دارایی پدرش و اثراتی که آنها داشتند به یاد نخستین نقشه گمراه کننده خودش می افتاد و می دانست که سوء نیتی در آن نبوده است، قرار بود که فقط چند ساعت یا چند روز ادامه داشته باشد. قرار بود تنها گرفتار دختری شود که از راه آز بر او تحمیل شده بود و او نیز از راه آز بر آن دختر تحمیل شده بود و واقعا قصد آزار دختر نداشته است، زیرا اگر دختر را در چارچوب آن ازدواج غمگین می‌یافت، مجدانه می‌گفت: این هم یکی دیگر از سوء استفاده های پول های از راه امساک به دست آمده است. اجازه خواهم داد این دارایی و ثروت به دست تنها حامیان و دوستان خودم و خواهرم برسد. اما هنگامی که در دامی فرو افتاد که نخستین نقشه‌اش را از میان برد، یعنی دید که اداره پلیس بر در و دیوارهای شهر لندن او را طی اعلامیه‌ای مرده قلمداد کرده، آشفته حال کمکی که به سویش دراز شده بود پذیرفت، بیان که متوجه باشد که بافین‌ها را در رسیدن و به دست گرفتن آن ثروت کامیابتر خواهد کرد. و وقتی بافین‌ها را دید و شناخت و حتی از موضع مساعد بازرسی‌هایش توانست بفهمد که در وجود آن انسان‌ها قلقشی یا پلیدی نیست، از خودش پرسید: آیا من باید دوباره زنده بشوم تا آن ثروت را از دست افرادی چون اینان بیرون بیاورم؟ هیچ لازم نبود که آنان را در آزمایش چنین دشوار قرار دهد. در آن شب موقعی که در خانه اجاره ای را زده بود، از زبان خود بلا شنیده بود که وی این ازدواج را ازدواجی مزدوری می داند. از آن روز به بعد بارها او را در مقام شخص ناشناس و موضع فرضی آزموده بود و
این زن نه تنها اقدامش را خونسا کرده بلکه از آن بدش آمده بود. آیا شرم او ناشی از خریدن آن زن است یا از دناعت ناشی از تنبیه کردن وی؟ با وجود این، با بازگشت دوباره به زندگی و پذیرش شرایط وصیت‌نامه باید قسمت نخستین را به جان بخرد و با بازگشت دوباره به زندگی و نپذیرفتن آن شرایط باید شق دوم را انجام دهد. پیامد دیگری که وی هرگز از آن آگاه نبوده و نمیتوانسته از آن را پیشبینی کند این بوده است که مردی بیگناه به قتل فرضی وی متهم بشود. وی کسی را که بهتان زده است ناگزیر خواهد کرد اعتراف نامه بنویسد و اتهامش را پس بگیرد و در نتیجه کار را درست خواهد کرد. ولی اگر او آن برنامه گمراه کننده را نریخته بود، چنین چیزی نمیتوانست روی دهد. پس آن ناراحتی ها و آشفتگی هایی که از دست نقشه گمراه کننده کشیده است، پشیمانی هم یکی از نتایجی است که مردان آن را میپذیرد و هیچ گلایه هم ندارد. به این ترتیب جان راک اسمیت صبحگاهان چنین آدمی شده بود و جان هارمون را باز هم هرچه بیشتر، حتی بیشتر از شب پیش، زیر خاک مدفون کرد. وی چون برخلاف عادت زودتر از روزهای پیش از خانه بیرون رفت، مرد کروبی را بر در سرای دید. مرد کروبی تا مقداری به همان راه می رفت که وی قرار بود برود. بنابراین با همراه افتادند و رفتند.